سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوام دوباره یک آپدیت از داگز بذارم. حتی کل کانال یوتیوب من شده داگز. ببینید، یه نکته رو قبل از تحلیل بگم. یک سری از تحلیلا که زیاد طولانی نیست و احتیاج به توضیحات زیادی نداره، مثل همین سوپلایزونی که دیشب کشیدم. ببینید، این تحلیل رو داخل کانال تلگرامی میذارم چون که زیاد احتیاج به توضیحات نداره، دیگه داخل یوتیوب گذاشته نمیشه. پس اگه میخواید از تحلیل جا نمونید، لطفا داخل کانال تلگرامی عضو شید. آیدیشو این قسمت میذارم، پس حتما عضو شید تا از تحلیل جا نمونید. دوستان، در تایم فریم 1 ساعت دیشب داخل کانال من یک کندل رو مشخص کردم با اون فلش مشکی و گفتم که قیمت داگز باید هر چه زودتر خودش رو به این بالا برسونه و این ناحیه رو فیلیپ کنه. و همینطور هم شد که دیدید این ناحیه کلا فیلیپ شده و خیلی هم بالاتر رفته و این بسیار عالیه و این کندل به اصطلاح منهدم شده و ارزش تحلیلی دیگه برای ما نداره. در واقع قدرتی که میتونست باعث نزول بشه رو از سر راه برداشته و گفتم که اگه به این ناحیه برسه و این ناحیه رو فیلیپ کنه، بعدش استراحت کنه، یه چیز نرماله و هیچ ایرادی نداره. و دیدید که بعد از فیلیپ این ناحیه کندل تبدیل به شادو شده و الان هم وارد اصلاحه. تا اینجا ای کار که همه چیز خوب پیش رفته. من این فلش و سوپلایزون رو پاک کنم. خب، تایم فریم هم ببرم بالاتر. 2 ساعته، بازم بالاتر. 4 ساعت خوبه. خب، ما میتونیم اینجا یک ترن لاین رسم کنیم. این ترن لاین وسطی، بذار رنگش رو عوض کنم که مشخص باشه. رنگ مشکی میزنم. خب، ما این ترن لاین رو داریم. این ترن لاین برای ما معتبر هستش و چند بار بهش واکنش نشون داده اگه از اون بالا رسمی کردم. و اینجا میتونه یک الگوی واو تشکیل بشه. عزیزانی که داخل کانال تلگرام من از قبل بودید میدونید که این الگو چگونه عمل میکنه. یک شبیه یک W انگلیسی میشه. خب، پس این الگو میتونه اینجا شکل بگیره. چرا؟ الان براتون کامل توضیح میدم. خب دوستان، در تایم فریم 4 ساعته اینجا ما یک دیمنزون داریم که استفاده شده قبلا. ببینید قیمت اومده بالای این ناحیه، بعدش بهش برخورد کرده و به صورت شارپ بالا رفته و حالا داخل همین ناحیه، داخل همین دیمنزون، یک دیمنزون دوم داریم که با رنگ آبی مشخص کنم براتون. ببینید دستاورد این ناحیه چی بوده؟ یکیش این ترن لاین رو از سر رو برداشته، حذفش کرده، ازش عبور کرده و اینکه یک سوپلایزون که قبلا کشیدم براتون از سر رو برداشته شده. ببینید توسط این ناحیه، این سوپلایزونی که اینجا بود و ابتدای ویدیو مشخص کرده بودم از سر راه برداشته شده. پس این ناحیه برای ما اعتبار بالایی داره و میتونه فعلا از نزول قیمت جلوگیری کنه. پس دوستان، ما اینجا یک دیمنزون 4 ساعته بزرگ داریم که در دل همین دیمنزون یک ناحیه دیگه وجود داره که به اصطلاح به این دوتا ناحیه که در دل هم دیگه هستن بهشون میگن نواحی نستد، که این الگویی که قبلا کشیدم میتونه اینجا شکل بگیره. بیاد و از کف قیمت میتونه بیاد از کف این ناحیه به سمت بالا بره. خب، تکلیف این نقطه ورود دوم چی میشه؟ ببینید دوستان، این دیمنزون اعتبار بالایی برای ما داره. دلیلش هم براتون گفتم. خب،
احتمالش کمه که از دست بره و انتظامی که قیمت به اینجا برسه بره بالا. اما خب قرار نیست این تحلیل 100% بگم درست از آب در میاد. ممکنه بیت کوین دوباره بازیش بگیره، دوباره ریزش کنه، اصلاح کنه، بیاد پایین و این دیمنزون از دست بره. هرچند من میگم احتمالش خیلی کمه که از دست بره، ولی خب اگه از دست رفت ما یه نقطه ورود اینجا داریم که فعلا تاچ نشده. اگه از دست بره باید این تحلیل آپدیت بشه. اگه دوست داشتید روی این نقطه ورود خرید انجام بدید که بازم میگم احتمالش کمه، که البته همه اینا به بیت کوین بستگی داره و اونه که تصمیم میگیره و تاثیرش رو روی بقیه توکن ها میذاره. پس تا اینجای کار دیدگاه من اینه که ما اینجا یک دیمنزون 4 ساعته داریم، البته دو تا دیمنزون 4 ساعته داریم و قیمت یک بار دیگه باید بیاد به این ناحیه برخورد کنه و بعدش بره بالا و در صورتی که این دیمنزون از دست بره ما یک نقطه ورود این پایین داریم که میشه روی این ناحیه خرید زد و اگرم به این ناحیه نرسید، به این نقطه ورود نرسید که چه بهتر، ما خریدامون روی این نقطه ورود اول که اینجا مشخص کرده بودم انجام دادیم. دوستان فعلا تا روند به صورت قطعی صعودی نشده من تارگت ها رو قرار نمیدم، ولی حواسم هست در آینده براتون حتما داخل کانال و یوتیوب تارگت ها رو میذارم که استفاده کنید. و اما صحبت های پایانی، ببین تعداد زیادی از دوستان میگن که وای پولمون صفر نشه، نمیدونم ضرر کردم، چی شده، نگرانند. ببینید اگه اشتباه نکنم امروز تیم تلگرام گفتش که 40 میلیون توکن داگز بین 2.5 میلیون نفر تقسیم شده. خب ببینید 40 میلیون داگز توی همین قیمت ها تقریبا میشه $40,000 و دیدید که حتی اگه فروخته باشنم چارت برعکس عمل کرد، چارت اومد یک سپلای زون رو حذف کرد، یعنی صعودی شد در حالی که باید نزولی میشد. پس این نشونه چیه؟ بازم میگم این نشونه اصولی بودن چارته که به این ناحیه رسیده، واکنش داده به این دیمنزون و رفته بالا و چارت تحت کنترل و اصولی داره حرکتشو میره، خیلی هم نرماله. و اینکه شک نکنید تیم تلگرام ثروتمنده، ثروت زیادی داره، اصلا $40,000 برای اینا مثل پول خورده و دیدید که خیلی راحت قیمت تا اینجا بالا آوردن، در حالی که خیلی ها فکر میکردن اگه این 40 میلیون توکن پخش بشه بازم نزول بیشتر و فروش و فشار فروش و اصلاحات بیشتر رو خواهد داد که اینجور نشد. پس جای نگرانی نیست، امیدوارم زودتر روزای خوب از راه برسند و همتون سود کنید. لطفا کانال رو سابسکرایب کنید، سوالی بود توی کامنت ها بپرسید، لایک یادتون نره. خدا نگهدار.